وقتی که تو در این مرحله رسیدی، وقتی که تو در بیچون و چرا اطاعت از امام رکدی، امام راه رو بیت واسمونه. معنی دی که یک داستان دیگه بگم. جد مادر آیت الله مروارید در مشهد است مو که زمان که مو مجرد بودی، جوان بودی یا نو جوان بودی، رفته بود مو رفتی نماز میداد، پس نماز میخواندی در طرف باب الجواد نماز میداد یک مسجد. حال خلاص دنیا رفته. این جد مادری ازی که مریض میشه، جد مادری ازی مریض میشه. حاج شیخ حسین یکی از دیگه بزرگوارای دوستای ازی آقای آیت الله مروارید بود. این مایا موقع که در برای عیادت ازی امزی مریضه مگه چی شده شده؟ مگه دکتر هایی را جواب داده، لیکن یک چیز گفته که اگر این خوب عرق کنه ای نجات پیدا مونه. مگه مو بریزی کمبل نمیزی، کمبل یه عرق نمونه مصیبت. آقای شیخ حاج حسین گفت مشکل نیه، یک گلاس چای برای من جور کن، یک گلاس چای جور کن برای من. اول گلاس چای داد، گفت بخور به اذن الله. خورد تب عرق کد، ببخشید تب نه عرق کد 6 جور تیار شد. اونها ما ایران گفت چیکار کردی؟ گفت از امام زمان علیه السلام من توسل کردم، خواستم چطور امام گفتور گوش کرد. گفت پورا مدتی که لباس روحانیت در ما پوشیدم، یک روز که امام خو ما خیانت نکردم، یک روز خیانت نکردم، یک لحظه ما که امام خو خیانت نکردم، یک لحظه. امروز امام گفت از من گوش کرد. ببین او طاقت و قدرت معنوی که اهل بیت در او منتقل مونه به افرادهایی که مطیع است، مطیع محض است. دینی از مو آقا برادر من عقاید تو امور عقاید خلوص کو، ایدئولوژی خو برست کو، ورلوی خو تمام نه رست کو، سوال جواب پیدا کو. آخرش آقا برادر من د یک نکته بزرگا علماء اخلاق امیر مگه عبودیت بندگی ما بنده استم خدایا سرکشی نمونه. برای ما مشکل آوردی خدایا، اگر از طرف گناهان ما هم شکریت ادا کنم، اگر از طریق از خاطر گناهان ما نیه هم شکریت ادا کنم. اگر یک لقمه نان درو میدی هم تشکر منم، اگر کم زر پیسه دادی هم تو شکر تو ادا منم که دیس مدراز نیه طرفی کس. اینو مگه بندگی صحیح. یک دو که انسان اگر میخواد در خدا نزدیک شونه، اگر تو اهل بیت رو خوش داره، اگر تو امام زمان رو خوش داره، اگر تو ائمه معصومین رو خوش داره، اگر معرفت یزور رو حاصل کردی، بس دوستایش رم دوست خیال کو. مو در مجالس های مو آقا برادر من مجالس ها مو خود همین مونگی دوستی اهل بیت هستیم دیگه. در همین جا ما بین خود جلسی شروع منیم، بعض اوقات در همین جا ما بعض اوقات حسد کردی دیگه شروع منیم، نه. اگر میگن که دوستی اهل بیت است، ما باید احترامش کنیم، ما باید دوست بیدارم شیره. در یک جای رسول خدا شیشته بود که یک دوستی پیزدار خمگی تو امیر بود، دولتمند بود، یک بنده خدا به نام عبدالله مکتوم فقیر بود، امات کنار از او فرد شیشت که رسول خدا گفت هم سخن شنه. اون نفر که است خود پای کلاهش چمکد تمام جمع نداره. رسول خدا گفت که مگر فقیری ازی یا میلگی ازی یا چون پیشاره فقیر بود کم داره میله چایله است دیگر. گفتی دستو میشسبه؟ گفت نه. گفت فقیری ازی دستو میشسبه؟ گفت نه یا رسول الله. همین در چند جمله گفت نه. گفت ببخشی غلطی کردم، اشتباه کردم. نیمی ثروت خورا، نیمی دولت خورا، نیمی پیسه های خورا ما میدم دزی فقیر تا جبران کنم. رسول خدا و فقیر گفت که تو پیسه زیر میخوای؟ گفت نه یا رسول الله سبا روز من کده گفت از دیگه ایترمون نشنه که زنی من مو شما اهل بیت رو دوست داشته باشی، کم زره پیسه پیدا کنی وا ویلای دیگه کشیش کس گفت زره میتن که از گاڑی کی تامشه فقط که فرعون تامشه یا که راه مورا مثل مرغ دیگه بره بام گستست مورا چرا استست موری مگه بام نالی مفت از خاطر اسم نه چی تکبر تو او
پیروکار اهل بیت است، احترام که است کنوره مسروت یزیر قبول نمونم او پیسه را چی کنم که انسان فامیل خوره، دوست خوره، احباب خوره، رشته دارهای خوره که منیشی فقرا است او را به نیت ته کسی توخ کنه، نیت تحقیر توخ کنه. آیت الله احمدی میانجی بزرگوار واقعا عجیب جمله مگه اگر ابوذر غفاری و سلمان فارسی ولی انسان ها از او زمان در زمان از مبایا کد از او سرخو وزخو آلخو شاید مو سلمان فارسی را قبول نکنی گیر خو نه لگی بیشنه چون فقیر بودن اونا کالای پارا داشتن اونا او نبودن که کالای بسیار نه اونا داشته بودن لیکن در درجه ایمان و اشتدا درجه ایمان رسیده بودن هر دو ازی بزرگوارا گیر از مو گربای مو قبول نمونیش زندگی های مو شده به ازی توحید زندگی های مو شده بنای زندگی های مو اساس زندگی های مو خشت اولی که در زندگی های مو ده که مو دیگه خود به احترامی کنیم یک دیگه خود توهین کنیم یک دیگه خود کسی احترام شد از بین بگیریم مو توجه نمیدیم. مرحوم حاج ابهری یکی از بزرگا بود، اهل دل بود، اهل سیر بود، اهل معرفت بود. در مسجد فیضیه در مدرسه فیضیه در کنار اونجا که بوری انتر ستونهای ریزم هستم اونجا میشنن کم ذره پیتاو مونم زیری درخت اینجا بیچاره پیتاو کدم شیشته بود و یک طلبه دیگه از اونجا سوسو دماد سلام و علیک سلام از گیرش تیر شد و دیگه طلبه گفت که نشناختی را؟ گفت نه والله. گفت فلان از این اساتیدی بسیار بزرگ اهل دین اهل معرفت از این چیزا هست اما دوباره گیرشی و بخشی حاج آقا ما تو نشناختم لباس بیچاره نبود دیگه و نشناختم و بوری حاج آقا حجره بوری ما تو چای بیدم حاج آقای مرحوم حاج ابهری گفت نه دیگه اگر مو وقت که مر نشناختیم و بردی و خوبتر بود آلی مر شناخت فایده نداره مر بوری چای مای بیدیم. یعنی چی؟ یعنی اگر روی تو یک بنده خدا عماد و دیدی که شیعه و دیدی که پیروکار اهل بیت است تو باید نباید گناه رو توهین کنی برادری من عزیزانی من دیگه فایده نداره که در وجه تو برم. لذا از علائم دوستی واقعی با اهل بیت میه که برای نفس خو برای تکبرانه رویه خو اتیشیوت خو همون غرور که ما پراود کنم برای اسکو همیشه پراودی منفی البته اون ما برایش پای بیلم اون ما باید بیگم شده نه ایلم که ما مردم ما توهین کنیم.